یه سایبورگ با ترکیبی از گوشت و فلز که زمانی یه نینجای لینکوئی بود و بعد از اتفاقاتی که در طول داستان تجربه کرد با قدرت‌های ارتقا یافته‌اش تبدیل به یه ماشین کشتار شد. از آزمایشگاه‌های مخفی تا میدان‌های نبرد، سکتور یه مبارزه همه چی تمومه. Sector wins. Flawless victory. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره شخصیت سکتور از فرانچایز مورتال کامبت. ایده سایبر نینجا اولین بار توسط جان تبایاس، یعنی یکی از دو پدیدآورنده اصلی فرانچایز مورتال کامبت مطرح شد. اون می‌خواست نوعی زره‌پوش تسخیر شده رو به عنوان مبارز معرفی کنه، اما یکی از همکاراش پیشنهاد داد که اونا رو به صورت ربات بسازن که تبایاس در ابتدا خیلی به این ایده علاقه نداشت، ولی بعدش فکر کرد که این ایده با داستان‌های قبلی هم جور در میاد، چون در کامیک مورتال کامبت 2 ذکر شده بود که لینکوئی دسترسی به تکنولوژی پیشرفته داره. با این فکر تبایاس تصمیم گرفت که این ایده ربات رو به لینکوئی ربط بده. همچنین تبایاس از تیم من الهام گرفت، چون این شخصیت درست مثل بعضی از سایبورگ‌های مورتال کامبت قبلا انسان بود و آرزو داشت دوباره انسان بشه. بنابراین تبایاس تصمیم گرفت که سایبر نینجاها رو سایبورگ‌هایی کنه که قبلا انسان و عضو لینکوئی بودن. بعضیاشون مثل سایرکس و اسموک مخالف سایبورگ شدن بودن و میخواستن کاملا انسان باشن. در مقابل اونا سکتور قرار داشت. اون نه تنها حاضر بود سایبورگ بشه، بلکه کاملا معتقد بود که این کار درستیه. در طول خط زمانی اصلی این موضوع تضاد و جذابیت داستانی جالب رو با این شخصیت ایجاد کرد. ظاهرا سکتور و بقیه سایبورگا تا حدودی بر اساس بوبا فت از استار وارز و همچنین پردیتور طراحی شدن. سکتور و بقیه سایبر نینجاها در نهایت توسط سالدیویتا بازی شدن. اون همچنین نقش نایت ولف رو هم تو همون بازی‌ها بازی کرده. لباس‌هایی که برای ساختن کاستوم ربات‌ها استفاده شده بود با تجهیزات BMX موتوکراس، تجهیزات هاکی، لوله‌های لاستیکی و نوار چسب ساخته شده بود. در طول توسعه اولیه بازی مورتال کامبت 3 توسعه دهنده ها تا زمانی که بازی تقریبا کامل شد نامی برای سکتور و سایرکس نداشتن، چون تا اون موقع هنوز تصمیم نگرفته بودن که چه نامی روی اونا بذارن. بنابراین در طول کل فرایند توسعه سایرکس رو با اسم خردل و سکتور رو با اسم کچاپ صدا می‌زدن. همه نینجاهای سایبری بجز سکتور یه حرکت پرتابی دارن که حریف رو گیج میکنه تا بتونن کامبو بزنن و حسابی به حریف آسیب جدی بزنن. اما برعکس سایرکس و اسموک، سکتور فینیشری نداره که خودش رو به همراه حریف بکشه. سایرکس خودش رو منفجر میکنه و به همراه حریفش میمیره. اسموک هم که کلا دنیا رو نابود میکنه. اما داستان سکتور یه خورده فرق میکنه. در انتهای بازی مورتال کامبت 3 بعد از اینکه ساب زیرو رو میکشه، ارتش شاوکان بهش حمله میکنه. سکتور هم مثل یه قهرمان با مبارزه سمت امپراتور میره و بعد با یه حرکت انتحاری و انفجار همه رو نابود میکنه. یعنی اونم میتونه خودش رو منفجر کنه، ولی برخلاف اون دوتا سایبورگ دیگه این کارو به عنوان یه اسپشال موو یا فینیشر انجام نمیده. تو مورتال کامبت 9 یه واقعیت جدید درباره سکتور مشخص میشه. معلوم میشه که اون پسر استاد بزرگ لینکوئیه. همین موضوع توجیه میکنه که چرا اون خودش داوطلب شد تا تبدیل به یه نینجای سایبورگ بشه، در حالی که بقیه اعضای لینکوئی مثل سایرکس، اسموک و حتی ساب زیرو مجبور شدن که به نینجای سایبورگ تبدیل بشن. تو مورتال کامبت آرماگدن و مورتال کامبت 9 تو کاتسینا میبینیم که سکتور میتونه ناپدید بشه، ولی تو هیچ کدوم از بازی‌هایی که خودش قابل بازی بوده نمیتونه از این قابلیت در جریان بازی استفاده کنه. تو نسخه مورتال کامبت لگسی طراحی سایرکس عیناً همون طراحی بود که تو مورتال کامبت 9 داشت، ولی برای سکتور طراحی جداگانه‌ای در نظر نگرفته بودن و اون رو یه نسخه قرمز رنگ از سایرکس ساختن. سکتور تو فیلم مورتال کامبت انایلیشن حضور نداشت که البته فیلم آنچنان خوبی هم نبود. نکته جالب اینجاست که اسموک تو این فیلم از یکی از حرکت‌های خاص سکتور استفاده میکنه و اونم موشک‌هایی که از سینه‌اش پرتاب میکنه. اسموک هم مواد منفجره پرتاب میکنه، اما موشک نیستن، بیشتر شبیه بمب یا نارنجکن. پایان سکتور در بازی مورتال کامبت آرماگدن خیلی جالب و عجیبه. بعد از اینکه بلیز رو شکست میده، قدرت بلیز رو به دست میاره و بعدش سایرکس و اسموک بدنهاشون رو با سکتور ترکیب میکنن و یه توده پیچیده از گوشت و فلز رو میسازن.
تو مورتال کامبت گولد در انتهای بازی سکتور یه کار وحشتناک میکنه، با موشک به جکس، سونیا و سایرکس حمله میکنه. تو این لحظه صدای داد و فریادشون رو میشنویم، ولی اگه خوب دقت کنیم میفهمیم که این صداها از خود بازی مورتال کامبت 3 برداشته شده و دوباره استفاده شده. سکتور به عنوان یک شخصیت مخفی قابل بازی در مورتال کامبت تورنمنت ادیشن برای گیم بوی ادوانس ظاهر شد. اون یه نسخه قرمز رنگ از سایرکس بود و همچنین دارای 2 سبک مبارزه مشابه. با این حال وقتی در مورتال کامبت آرماگدن ظاهر شد، سبک مبارزه اون هیچ کدوم از 2 سبک مبارزه‌ای که در تورنمنت ادیشن داشت نبود. در عوض تو اون بازی سلاح‌های خاصی داشت. در مورتال کامبت آرماگدن سلاح انتخابی سکتور قرار بود یا یه پست بلید باشه یا یه عصای فلزی با یه نوک شبیه یاقوت و یه لیزر قرمز در انتهای دیگش. در واقع شبیه یه سلاح بلند نوک‌تیز، اما سازنده ها این ایده رو کنار گذاشتن تا بتونن بهش پست بلید رو بدن که تقریبا شبیه شمشیرهای لیزری هستن. به سکتور تو مورتال کامبت تورنمنت ادیشن یه پست بلید داده بودن، پس تو آرماگدن به جای یه سلاح جدید فقط یه پست بلید دیگه بهش دادن. به نظر میرسه که سازنده ها دوست داشتن که یه دوئل شمشیر لیزری بین سایرکس و سکتور داشته باشن، چون هر دوشون پست بلید رو به عنوان سلاح اصلیشون دارن. در جدیدترین خط زمانی بازی مورتال کامبت داستان سکتور و سایرکس اینطور شروع میشه. بیهان و سکتور مخفیانه کار میکنن تا با ساخت زره‌های جنگی قدرتمند برای اعضای لینکوی یه ارتش جدید با تکنولوژی پیشرفته ایجاد کنن تا بتونن جلوی لوکنگ و دار دستش قرار بگیرن. سکتور شروع به آزمایش نمونه اولیه زره روی سایرکس میکنه، چون سکتور مربی و منتور سایرکسه، اما سایرکس کاملا از نقشه اونا بیخبره. بیهان از توانایی‌های زره بسیار تحت تاثیر قرار میگیره، اما قبل از اینکه به سکتور اجازه بده اونا رو تولید انبوه کنه، میخواد اونو توی نبرد آزمایش کنه. اونا قصد دارن این زره ها رو روی شیرای ریو آزمایش کنن و عروسی کوایلیانگ رو زمان مناسبی برای عملی کردن نقششون میدونن. سایرکس با وجود خیانت کوایلیانگ تردید داره که به یه عروسی حمله کنه، اما به هر حال با بیهان و سکتور همراه میشه. در روز عروسی حمله آغاز میشه و سایرکس و سکتور با اسموک و جانی کیج روبرو میشن و اونا رو شکست میدن. اما وقتی همسر آینده کوایلیانگ داره کشته میشه، سایرکس برای نجاتش وارد عمل میشه، چون به نظرش اون بخشی از نقشه نبوده و قرار نیست کشته بشه. سکتور شروع به سرزنش سایرکس میکنه، بعدش اونا با کوایلیانگ روبرو میشن و موفق میشن اونو هم شکست بدن. بیهان به سایرکس دستور میده تا اونو بازداشت کنه. همسر آینده کوایلیانگ مقاومت میکنه و حقیقت خیانت بیهان و سکتور رو برای سایرکس آشکار میکنه. حالا که حقیقتو میدونه، اونا یه تهدید برای لینکوی محسوب میشن. اون با کمک کوایلیانگ اونا رو شکست میده و بعدش برای باور کردن دروغ‌های اونا ازش عذرخواهی میکنه. با این حال کوایلیانگ اونو نمیبخشه و در عوض سایرکس برای جبران این اشتباه ازش میخواد جونشو بگیره، اما قبل از این کار همسر آینده کوایلیانگ منصرفش میکنه. سکتور و بیهان هم برای تصمیم گیری درباره سرنوشتشون نزد لوکنگ و ملکه ملینا برده میشن، اما قبل از اینکه به نتیجه‌ای برسن، هوک و ارتشش به اونجا حمله میکنن. شاید خیلی از طرفدارای بازی‌های سولز لایک روی این موضوع با هم عقیده باشن که سخت‌ترین بازی سولز لایک سکیروه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی سکیرو. سکیرو در مجموع 13 تا باس اصلی و حدوداً 30 تا مینی باس داره. کمترین تعداد باسی که لازم شکست بدین تا بازی رو تموم کنین 6 تاست.